هیچ وقت سوسکی رو که میکشی یا تو کاسه توالت ننداز. به خاطر اینکه پدر و مادرش با هزار آرزو امید اونو فرستادن دنیای خارج. چشم. جلو مامانت هم اینقدر زار نزن، دلش میشکنه. خودم میدونم، حواسم هست. انتر حواست بود؟ چند بار مچتو گرفتم. باشه، حواسمو جمع میکنم. آدم جلوی مامانش که گریه نمیکنه، حالا جلوی باباش. الان ازم انتظار داری جلوت گریه کنم؟ نه، ولی اگه دوست داشتی هم اجازه میدم بهت. دمت گرم، ممنونم. میخوای دوستتو بشناسی یه سیب بهش بده، بگو نصفش کن. خب ببین بزرگه رو به تو میده یا کوچیکه رو؟ خب انتر بذار ادامه بدم دیگه. الان چیه نمیبینی؟ چون مال تو بزرگتره. اون بزرگه واقعا کوری؟ کو اینا بده من. باشه بابا باشه. من الان کدومو بردارم رفاقتمون به هم نمیخوره. خورد دیگه. اصلا برش